سلام، خسته نباشید. شگفت احمدی هستم با آموزش چهارم از نرم افزار فتوشاپ. خب ما تو آموزش قبلی شروع کردیم با ابزار مارکیو کار کردیم و قبل از اون گفتیم که برای ایجاد یک سند کنترل ان رو میزنیم، ابعاد سند رو مشخص میکنیم و سندمون رو باز میکنیم. توصیه که میکنم اگر ویدیوی قبلی رو ندیدین حتما با دقت نگاه کنین، تمام مباحث رو یادداشت کنین و بعد از اون این ویدیو رو شروع کنین. گفتیم ابزارهای مارکیو یا انتخاب به این صورت هستن که یا انتخاب دایره‌ای برای ما انجام میدن یا انتخاب مستطیلی. به صورت حرکت آزاد این انتخاب را انجام میدن. میتونستیم از فرمانهای add to selection، subtract from selection یا کم کردن و intersect with selection استفاده کنیم. میتونستیم به انتخابمون فیدر بدیم. من روی دومین گزینه بزنم. تفاوت فیدر اینجا بود که توی لبه های کارمون حالت محو شدگی یا پر رو ایجاد میکرد. خب من صفر میکنم و توی قسمت استایل هم میتونستیم از فیکس ریشیو یا نسبت ثابت و فیکس سایز استفاده کنیم. خب تا اینجا کار رو رفتیم. قسمت آخرم که میمونه زمانی که میخوایم با ماسکا کار کنیم و قاعدتاً با ریفاین ایج که کاملا متفاوت شده با ورژن های قدیمی تر. در ضمن ورژنی که داریم کار میکنیم CC 2015-5 هست که فایلش روی کانال هم به صورت آپلود شده هم به صورت لینک قرار داده شده. خب بریم سراغ ابزار بعدیمون، ابزار مارکیو دایره‌ای یا بیضوی، الیپتیکال مارکیو. کاری که انجام میده برای من بیضوی رسم میکنه. خب اگر بخوام به بیضوی اضافه کنم از گزینه add to selection، اگر خواستم کم کنم subtract from selection، اگر خواستم فصل مشترک بگیرم از حالت آخر یا subtract intersect استفاده میکنم. کلمه ها، حالا چیزی نکته که اینجا میخوام بهتون بگم، کلمه‌ای که استفاده میشه توی زبان کامپیوتر یا زبان طراحی نرم افزار حتما اونها رو هم به دیکشنری انگلیسیتون اضافه کنین و برای خودتون یک دفترچه داشته باشین. این خیلی کمک میکنه که کارهای مختلف رو انجام بدین. خب شکلمون رو رسم کردیم. فیدر دقیقاً اینجا همون کار رو انجام میده. ممکنه با این پیغام برخورد کنیم. خب با توجه به کاری که دارین انجام میدین، اولا پیغام ها رو حتما بخونید. پیغامی که به من میده نوشته هیچ پیکسلی انتخاب نشده. دلیلش هم اینه که من اینترسکت رو زدم در حالی که دو تا انتخاب هیچ فصل مشترکی نداره. اوکی میکنم و کنترل زد میزنم. اگر بخوام از حالت فصل مشترک استفاده کنم میتونم چنین کاری رو انجام بدم. خب میام از حالت اد سلکشن استفاده. بر اساس فیدر همونطور که میبینید حاشیه کارم توی دایره اول کاملا تخته، ولی تو دایره دوم حالت محو شدگی پیدا کرده. خب این حالت خیلی جاها به دردمون میخوره. مثلا کجا؟ فرض کنیم بعدا ما میخوایم توی آرایش چهره یا انتخاب یک قسمتی کاری رو انجام بدیم. من رنگ رو ملایم کنم. فرض کنیم میخوایم که رژگونه برای چهره بذاریم. کاری که انجام میدم اگر فیدر نداشته باشه برای من یک کار تخدیده میشه. همین کار رو من با مقداری فیدر میدم. می‌بینید با این که ما هنوز کار خاصی انجام ندادیم ولی تنظیمات من روی کار میشینه. خب مهم نیست که من الان میخوام بعدا با این چیکار کنم، فقط خواستم کاربردش رو ببینیم. فیدر دادن رو برای قسمت‌های دیگه هم همینطور استفاده می‌کنیم. فرض کنید مثلا من ابرو رو هم بخوام کار کنم، میام از لحظه طول استفاده کنیم، سریع میخوام انتخابم انجام بدم. اگر فیدر نداشته باشه و من بخوام رنگی رو بریزم به این صورت در میاد. ولی اگر بهش فیدر بدم، من یه مقدار زیادی فیدر میدم، مقدار فیدر رو باید اول مشخص کنید و بعد از اون رسمتون رو انجام بدید.
پیغامی که به من داد به خاطر مقدار زیاد فیدرم. پس امروز با 2 تا پیغام مواجه شدیم. یکی اینکه ممکنه اصلا پیکسلی انتخاب نشده باشه و این پیغام دوم همون کار رو میکنه، میگه که پیکسلی انتخاب نشده یا اینکه لبه های کارتون دیده نمیشه. پس مقدار عدد رو باید کمتر کنیم. خب من باز مقدار عدد رو خیلی کم میکنم. میبینیم کار ما یه مشکلی که داره بر اساس تنظیماتی که میخوایم انجام بدیم. مثلا فرض کنیم حالا من کنترل یو رو میزنم، اولی فرمانی که توی تنظیمات رو رنگ استفاده میکنیم، کمی تغییر رنگ رو اعمال میکنم بهش. خب این اتفاق که میفته بد نشد برای کارمون، ولی خیلی وقتا میخوایم دقیق‌تر و تمیزتر باشه یا نوع کار رو بسنجیم. این انتخابمون شاید انتخاب درستی نباشه. برای همین توضیحی که بهتون دادم گفتم فیدر رو معمولا روی 0 میذاریم تا بهش برسیم. خب از فیدر پس اینجا استفاده نمی‌کنیم. گزینه بعد الایز و آنتی الایز هست. خب من یک دایره معمولی میکشم، کنارش آنتی الایز رو غیر فعال میکنم. 2 تا رو کنار هم میذارم، بهشون رنگ میدم. کلید رنگ دادم میدونم که آلت دیلیت یا کنترل دیلیت بود. خب کاملا مشخصه چه اتفاقی میفته. کسانی که پست پروداکشن یا رندر معماری میگیرن یا با نرم افزارهای دیگه سر کار دارن با این اتفاق آشنا. ما چون با پیکسل ها کار میکنیم پیکسل نصفه نداریم و چون پیکسل نصفه نداریم نمیتونیم خطای منحنی رو نمایش بدیم. نرم افزار برای این کار میاد به صورت پلکانی کار میکنه. بچه‌های طراحی فرش با این کار زیاد درگیر هستن و میبینن چه تابلو فرش چه فرش‌های سنتی باید طرح‌ها رو طوری در بیارن که این حالت رو نداشته باشه. پس یکی از گزینه‌هایی که آنتی الایز ممکنه غیر فعال باشه برای بچه‌های طراحی فرشه. خب میرسیم به قسمت بعدی. خب آنتی الایز رو فعال میکنیم، چه اتفاقی میفته؟ لبه ها محو میشه، یعنی از رنگی که داریم به صورت پلکانی کم میشه تا به درصد سفید یا بیرنگ برسه. خب این کم شدن به صورت کم رنگ میشه، با سفید مخلوط نمیشه، یادتون باشه. این کمرنگ شدن باعث میشه زمانی که من یک دایره رو از دور نگاه میکنم لبه صاف و بهتری داشته باشه. این کار خطای چاپ رو توی کارمون کم میکنه. یادتون باشه هیچ فونتی، هیچ شکلی، هیچ طرحی بدون آنتی الایز نباید باشه، چون بعداً به مشکل میخوریم مگر اینکه به صورت عمدی بخواد کار بشه. توصیه میکنم لوگوی تندیس آقای رضا بدینی رو ببینید. دقیقاً از غیر فعال کردن لوگوی از حالت تقابل پیکسل و وکتور استفاده کرده برای طراحی لوگو. استایل رو هم که قبلا توضیح دادیم، 1:1 و فیکس سایز هم که میاد کاری که انجام میده برای من این حالت رو انجام میده. خب توضیحش رو قبلا دادم، یک نگاهی بندازیم. ما از گزینه‌های استایل هم خیلی کمتر استفاده میکنیم. یعنی اگر ابعادی رو برای کارهامون چرا، ولی چون بعدا با ابزارهای پیشرفته‌تر کار میکنیم از این گزینه ممکنه کم استفاده کنیم. خب مورد دیگه هم بهتون میگم قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو بعدی یا آموزش بعدی، این که ما برای گزینه‌هایی که اینجا داشتیم کلید میانبر داریم. نرم افزار فتوشاپ یا نرم افزار ادوبی یکی از مجموعه نرم افزارهای خیلی عالی در زمینه کلیدهای میانبر هستن. یعنی هر چیزی رو به صورت اتومات میتونیم کار کنیم. کاری که انجام میدم با ام یا مارکیو ابزارم رو انتخاب کردم برای کشیدن یک شکل. برای کشیدن یک شکل به صورت معمولی خوب از گزینه نیو استفاده کردم. اگر بخوام به انتخابم اضافه بشه از شیفت استفاده میکنم. دقت کنید من این گزینه رو نزدم، شیفت رو گرفتم و ابزارم به صورت موقت رفت روی گزینه دوم. اگر کنار موس هم نگاه کنید یک علامت به علاوه هستش. اگر آلت رو نگه دارم ابزار سوم یا سابترکت انتخاب میشه، یعنی کم کردن. و اگر آلت و شیفت رو با هم نگه دارم
ابزار اینترسکت. کنار موس حتما نگاه کنیم. ما توی طراحی هامون 4 جا رو با دقت نگاه میکنیم. یکی شکل موسمون رو نگاه میکنیم. دومین گزینه ابزارمون توی جعبه ابزار. سومین پراپرتی یا تنظیماتمون هست و چهارمین لایه ها هست. خب کنترل دی میزنم، از حالت انتخاب خارج میکنم. یک بار دیگه میگم روی دایره. برای رسمش معمولی، برای اضافه کردن add to selection، برای کم کردن subtract from selection و برای فصل مشترک یا intersect selection کلید alt shift. پس شد shift alt و alt shift. یه گزینه دیگه هم بهتون بگم. ما برای رسم مستطیل یا دایره، مربع یا دایره، یعنی شکلی منتظم، توی فتوشاپ قبل از رسم شیفت رو نگه می‌داریم. حالا اگر من رسم رو انجام داده باشم، برای رسم دومم بخوام شیفت رو نگه دارم، حالت add to selection انجام میشه. دوست دارم این گزینه رو هر کسی به عنوان یک سوال مطرح کنم که زمانی که ما از شیفت استفاده میکنیم برای اضافه کردن شکل منطقه انتخاب دوممون، چگونه از شیفت برای رسم کردن دایره استفاده کنیم. خب من انجام میدم، فقط شما ببینید چه این کاری امکان داره. تمام شکلی که دارم رسم میکنم دایره است و تو سلکشن رو هم داره. پس ممکنه در عنوان یک تمرین به خودتون واگذار کنم. مورد دیگه ای هم که میخواستم راجع به اینها بگم اینه که اگر موقع رسم آلت رو نگه داریم، رسمتون از مرکز انجام میشه و اگر آلت شیفت رو نگه داریم، یک دایره از مرکز. فرض کنیم من میخوام این مرکز اینجا یک دایره رسم کنم، به این صورت اول در میاد. اگر بخوام مرکز باشه آلت رو میگیرم و شیفت رو اگر نگه دارم، دقیقاً یک دایره میشه. خب برای گزینه بعدی بدون استفاده از جعبه ابزار، تمرین ها رو، عکس تمرین ها رو براتون میفرستم روی کانال تا بتونید تمریناتون رو انجام بدید. سندمون رو به عنوان سند شماره 2 ذخیره میکنیم تا داشته باشیم. همین ترتیب داریم میریم جلو. انشالله